امشب در 24 پیام تازه نخست وزیر اسرائیل به مردم ایران. I hear your whispers. Women, life, freedom. زن، زندگی، آزادی. نتانیاهو میگه جمهوری اسلامی پول و زمان زیادی هزینه میکنه تا رویاهای مردم ایران رو نابود کنه. Because together with Donald Trump, we are going to make America not just great, but greater than it has ever been. جمع مخالفان سرسخت جمهوری اسلامی در حلقه نزدیکان دونالد ترامپ. مارکو روبیو از فلوریدا در یک قدمی وزارت خارجه آمریکا. بررسی امکان معامله با ترامپ در تهران. پزشکیان میگه ایران باید خودش رابطه و مواجهه با آمریکا رو مدیریت کنه. و هشدار تازه آژانس به جمهوری اسلامی در مورد تشنج فزاینده در فضای بین‌المللی. گروسی میگه فضای مانور هسته‌ای برای تهران در حال تنگ‌تر شدن. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. نخست وزیر اسرائیل در یک پیام ویدئویی که حدود یک ساعت پیش منتشر شد خطاب به مردم ایران با انتقاد از آنچه هزینه‌های جنگ طلبانه رهبران ایران خوانده تاکید کرد حملات موشکی خسارت چندانی به اسرائیل وارد نکرده و هزینه‌ای که صرف اون شد میتونست برای حمل و نقل و آموزش در ایران مصرف بشه. نخست وزیر اسرائیل میگه رهبر ایران با این اقدام بیرحمی رژیمش رو به نمایش گذاشته و باعث شده جهان در برابر ایران بایسته. چند هفته پیش مستقیما با مردم ایران صحبت کردم. 10 میلیون نفر در سراسر جهان و در خود ایران این ویدیو رو دیدن. پس از تماشای اون بسیاری از ایرانی‌ها با اسرائیل ارتباط برقرار کردن. بنابراین امروز میخوام دوباره با مردم ایران صحبت کنم. از آخرین باری که با هم صحبت کردیم، رژیم خامنه‌ای صدها موشک بالستیک به سوی کشور من شلیک کرده. از خودم میپرسم آیا او به شما گفته این حملات چقدر هزینه داشته؟ من حدس نمیزنم. هزینه این حملات 2.3 میلیارد دلاره. 2.3 میلیارد دلار. این مبلغیه که از سرمایه‌های ارزشمند شما صرف این حملات بی‌ثمر شده. این موشک‌ها به اسرائیل خسارات کمی وارد کردن، اما چه آسیبی به شما وارد کردن؟ این مبلغ میتونست میلیاردها دلار به بودجه حمل و نقل شما اضافه کنه. این مبلغ میتونست میلیاردها دلار به بودجه آموزش و پرورش ایران اضافه کنه. اما خامنه‌ای بیرحمی رژیمش رو به نمایش گذاشت و باعث شد که جهان علیه کشور شما صف ببنده. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم با ماست. آقای امیر، چه می‌بینید دلیل انتشار یک پیام تازه به مردم ایران از سوی نخست وزیر اسرائیل رو؟ میخواد مقامات جمهوری اسلامی رو تحریک بکنه یا به نظرتون برنامه بزرگتر در ذهن داره؟ تصور میکنم که این دومین اقدام آقای نتانیاهو در 2-3 ماه اخیره که پیام دوستی و محبت و همیاری و همکاری رو با ملت ایران به اطلاع ایرانیان برسونه و باعث بشه که اونها بیش از پیش جدا بشن از حکومت و حکومت رو زیر فشار قرار بدن و تلاش بکنن که رژیم رو از دست یازیدن به حمله دیگری نسبت به اسرائیل باز داره. این تلاش به موازات تصمیمات بسیار سنجیده یا مطالعه شده است که کابینه جنگی اسرائیل گرفته. الان مدتی است که اینها به این نتیجه رسیدن که خطر اصلی در حکومت ایران و برنامه‌های اتمی است و انتخابات جدیدی در ایالات متحده صورت گرفته. آقای نتانیاهو 3 بار در ظرف 4 روز با دونالد ترامپ گفتگو کرده و اعلام کرده، البته تایید نشده ولی اینطوری اسرائیل اعلام میکنه که در همه مواردی که مربوط به ایران میشه با هم توافق داریم. ران درمر وزیر امور استراتژیک اسرائیل دیدار دیگری با پرزیدنت دونالد ترامپ داشته. رئیس جمهوری اسرائیل دیداری با پرزیدنت بایدن داره. این و تلاش گسترده‌ای در اسرائیل هستش که از ایالات متحده سلاح‌های سنگرشکن بگیره و اینها همه نشون میده که اسرائیل میخواهد دنیا رو و مردم ایران رو آماده بکنه
که به یک چنین حمله اسرائیل بتونه دست بزنه، با توجه به اینکه نیروهای گسترده آمریکایی در منطقه هستند، با توجه به اینکه اسرائیل در حمله پیشینش دستگاه‌های اکثر قریب به اتفاق دستگاه‌های رادار حکومت ایران رو از کار انداخت. بنابراین دولت آقای نتانیاهو با توجه به اینکه الان جنگ در غزه تقریبا فروکش کرده و حزب الله در لبنان ضربات سنگینی دیده، گرچه روز گذشته مثلا 200 تا راکت به سوی اسرائیل شلیک کرد، امروز هم بیش از 100 تا شلیک کرد، ولی زمان آن رسیده که به مسئله اصلی و خطر حیاتی بپردازند و اون مسئله اتمی در ایران هست. آقای امیر، لطفاً با ما بمونید. یک تیکه دیگه از حرفهای نخست وزیر اسرائیل رو میخوام پخش بکنم که در پیام ویدئویش به مردم ایران تاکید کرده فقط دیکتاتورهای تهرانن که خانواده‌های ایرانی رو در معرض خطر قرار میدن. آقای نتانیاهو با اشاره به آنچه تضعیف روزافزون حکومت ایران خونده گفته جهان فقط بخش کوچکی از قدرت اسرائیل رو دیده. یک نیروی واحد هست که خانواده شما رو در معرض خطر بزرگ قرار میده، اونم دیکتاتورهای تهران. این تمام ماجراست. اما یه خبر خوبم نیز وجود داره. هر روز این رژیم ضعیفتر میشه، هر روز اسرائیل قوی‌تر میشه. جهان تنها بخش کوچکی از قدرت ما رو دیده و با این حال یک چیز وجود داره که رژیم خامنه‌ای بیشتر از اسرائیل میترسه. میدونین اون چیه؟ اون شما هستین، مردم ایران. به همین دلیله که اونا این همه پول و زمان صرف تلاش برای سرکوب امیدها و رویاهای شما میکنن. پس به شما میگم اجازه ندید رویاهاتون از بین بره. من زمزمه ها رو میشنوم. زن، زندگی، آزادی. امید خودتون از دست ندین و بدونی که اسرائیل و دیگران در دنیای آزاد کنار شما ایستادن. رژیم میخواد آینده شما رو در تلاش برای نابودی کشور ما تخریب کنه. ما اجازه نخواهیم داد این اتفاق بیفته. هیچ شکی ندارم که روزی در تهران آزاد اسرائیلی‌ها و ایرانی‌ها آینده از شکوفایی صلح رو با هم خواهند ساخت. این آینده‌ایه که اسرائیل شایسته اونه. این آینده‌ایه که ایران شایسته اونه. بیایید با هم این رویای زیبا رو به واقعیت تبدیل کنیم. همچنان با مناشه امیر هستیم، کارشناس امور خاورمیانه. آقای امیر، نیازی نیستش که آدم الزاماً از بین خطوط متوجه حرفای آقای نتانیاهو بخواد بشه. خیلی علنا در این به خصوص چند پیامی که اخیراً منتشر کرده مشخصه که حرف از تغییر رژیم در ایران داره میزنه. الان میبینیم که کابینه آقای ترامپ آرام آرام داره شکل میگیره در واشنگتن دی سی. چقدر فکر میکنید که مجموع آنچه که در ایالات متحده آمریکا داریم میبینیم با ادبیاتی که از آقای نتانیاهو داریم میشنویم و اتفاقاتی که در خاورمیانه داره میفته، دولت او میتونه روی حمایت آقای ترامپ حساب بکنه و اصلا این ظرفیت رو داره برای تغییر رژیم در ایران؟ من تصور میکنم، من اینطوری تعریف میکنم که آقای نتانیاهو میخواهد که ملت ایران رو آگاه بکنه نسبت به فجایعی که هست، رنج و محنتی که میکشن و احتمالاتی که برای آینده ایران وجود داره. نه اینکه اسرائیل اقدام بکنه که رژیم ایران رو براندازه، بلکه ملت ایران رو دلگرمی و قوت قلب و اعتماد به نفس بهش بده که خودش این کار رو بکنه. مسلما نه اسرائیل و نه ایالات متحده نمیتونن رژیم رو در ایران تغییر بدن. این کاری است که خود ملت ایران باید بکنه. ما به 3 پیام نتانیاهو توجه بکنیم. پیام 2 سال پیشش این بود که ای مردم ایران، شما مردمان باهوشی هستید، هوشمند هستید، ببینید چقدر در دنیا ترقی کردید. آیا ببینید که چه پست‌های مهمی رو شما در ایالات متحده و کشورهای اروپایی گرفتین، ولی این در خارج از ایرانه. چرا؟ به خاطر اینکه در داخل ایران از شما جلوگیری میکنند، شما رو مهنت زده میکنند. این پیام 2 سال پیشش بود و آنچه که الان هم شنیدیم دور نمیره از این که شما ملت ایران هستید که باید برخیزید و رژیم رو برافکنید. البته از حمایت بین المللی هم برخوردار خواهید شد. مثلا در پیام دومش آقای نتانیاهو گفت روزی که رژیم در ایران برافتد اون موقع دوستی باستانی بین 2 ملت ایران و اسرائیل برقرار خواهد شد. مسلمه که آقای ترامپ هم آنگونه که انتظار میره سیاست قاطعانه‌ای در برابر حکومت ایران در پیش خواهد گرفت. فرض تحلیلگران
و طراحان سیاسی اسرائیل این است که وقتی فشار حداکثری توأم با بحران‌های مالی و تحریم‌های گسترده و کمبود برق و آذوقه و آب و دارو و غیره در ایران پیش بیاد، خود ملت ایران است که به پا خواهد خواست و این رژیم رو برخواهد انداخت. من بعید میدونم که هم اسرائیل و هم ایالات متحده صریحاً و مستقیما بخواهند که به تغییر رژیم در ایران دست بزنند. ممنونم از شما. منش امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم با ما. به گزارش رسانه‌های آمریکایی، دونالد ترامپ رئیس جمهوری منتخب این کشور 2 مخالف سرسخت جمهوری اسلامی رو برای مناصب کلیدی سیاست خارجیش انتخاب کرده. بنا به گزارش‌ها مارکو روبیو سناتور جمهوری‌خواه فلوریدا برای وزارت خارجه و مایک والتز نماینده فلوریدا در مجلس برای مشاور امنیت ملی انتخاب شدند. روبیو که از حامیان اصلی طرح مهسا در سنا بوده، اخیراً با انتقاد از حمله موشکی ایران به اسرائیل خواستار اقدامات مستقیم علیه تهران شده بود. هر دو چهره مورد نظر ترامپ در کنگره از طرفداران افزایش فشار بر جمهوری اسلامی و حمایت از معترضان ایرانی به شمار میرن. خبرنگارمون آرش علایی از کنگره به ما پیوسته. آرش، تو شاید بیشتر از هر خبرنگار دیگری آقای مارکو خبرنگار فارسی زبان دیگری آقای روبیو رو بشناسی، چون بارها باش در کنگره صحبت کردی. یک تصویری بده برای بینندگانی که شاید کمتر او رو بشناسند در مورد اینکه چه رویکردی داره در مقابل جمهوری اسلامی. ببین، اول ترامپ به نظرم یادتون باشه 2016 این 2 نفر علیه هم داشتن رقابت میکردن. با آقای ترامپ و آقای روبیو با هم دیگه خیلی خوب نبودن. آقای روبیو به شدت از دونالد ترامپ اون موقع انتقاد کرد. خیلی ها میگن آقای ترامپ فقط کسایی انتخاب میکنه که مجیزشو بگن به به چه چه بکنن. شما نگاه کن ببین، در عرض 8 سال از یک مخالف سرسختش که کاندیداتوری ریاست جمهوری باشه رقابت کرد 12 سال پیش، در عرض 12 سال دقیقاً ورق رو کامل برگردونده تبدیل شده مارکو روبیو به یکی از متحدین اصلی دونالد ترامپ. و در زمینه جمهوری اسلامی هم ما میدونیم سابقه آقای مارکو روبیو چیست. یکی از بخشایی که باعث میشود مارکو روبیو خیلی بیشتر از سناتورهای دیگه دنبال جمهوری اسلامی باشه، سابقه پدر مادرش در فرار از کوبا هست. پدر مادرش زمان فیدل کاسترو بعد از انقلاب کوبا فرار میکنن به میامی، میان به فلوریدا. از اونجا هم همیشه در ترس و وحشت دولت فیدل کاسترو بودن. آقای مارکو روبیو با پوست و خون خودش این چیزا رو حس کرده است. آقای مارکو روبیو تمام دغل‌کاری ها و دروغگویی های جمهوری اسلامی رو کاملا باش آشناست، چون چه چیزی شبیه همون کاری است که دولت فیدل کاسترو برای کشور خودش میکنن. چه در زمینه هسته‌ای ایشون همیشه منتقد بوده، چه در زمینه نظامی خواهان فشار بیشتر بوده، چه در مسائل حقوق بشری. گفتید اون قانون مهسا ایشون یکی از کسایی بوده که کوساینرش بوده. در زمینه های حقوق بشر و اعدامایی که در ایران انجام می شود، آقای روبیو و دفترشون بارها و بارها یک سری بیانیه های مختلفی صادر کردن و فقط هم بیانیه نبوده، رفته است دنبال اینکه مقامات جمهوری اسلامی رو تحریم کنه. یه سری از مقاماتی که در کار سرکوب مردم دست داشتن رو تحریم بکنن. فشار آورده به دولت بایدن برای اینکه یه سری از تحریم‌ها رو اجرا بکنه که نمی‌کنه. در زمان دولت اوباما به شدت مخالف برجام بود و بعدم که آقای اوباما 1.7 میلیارد دلار خونبها پرداخت کرد دولتش به خاطری که چند نفری که ایرانی آمریکایی بودن اونجا امضا کنه، در حالی که آقای اوباما میگفت همچه اتفاقی نگفتاده و دولتش کاملا این مسئله رو رد میکرد. با این حال بعداً ما فهمیدیم که دولت اوباما دروغ میگوید. آقای روبیو به شدت مخالف این مسئله بود و به خاطر که یه ایده بهتری پیدا کنید از این که سناتور مارکو روبیو دقیقاً چه چیزهایی فکر میکنه در مورد جمهوری اسلامی، یکی از مسابقه‌های قدیم من و برنامه فرداد لطف کردن و بخشایش انتخاب کردن. به این گفتگو بین من و سناتور روبیو گوش کنید. در مورد ایران، آنها می‌خواهند انقلاب اسلامی شیعی خود را به سراسر خاورمیانه صادر کنند. مشکل آنها این است که 2 مانع بر سر راهشان قرار دارد: اسرائیل و آمریکا. به همین دلیل آنها در مناطق مثل سوریه، عراق، لبنان، یمن و غزه گروه‌های نیابتی دارند و از این گروه‌ها برای مقاصد خود استفاده می‌کنند. یکی از این مقاصد استفاده از این گروه‌ها برای حمله به آمریکایی هاست تا ما بگوییم ارزشش را ندارد و بعد از آنجا خارج شد. وقتی ما منطقه را ترک کنیم، آنها به سراغ اردن و بحرین خواهند
ایران رفت، سپس اسرائیل را به مکانی غیر قابل زندگی تبدیل خواهند کرد و در نهایت جاه طلبی هایشان کل منطقه و بیشتر پادشاهی های خلیج را در بر خواهد گرفت. به همین دلیل فکر می کنم اشتباه است اگر رویدادهای هولناک 7 اکتبر را صرفاً نسخه جدیدی از مناقشه دیرینه اسرائیل و فلسطین بدانیم. این موضوع عمیقاً به سر مار مرتبط است و سر این مار در ایران و در تهران است. همچنان با آرش علایی هستیم در کنگره آمریکا. حالا اینو بگم البته آرش که پولیتیکو الان یک گزارشی منتشر کرده که ظاهراً 100% هم نیست روی کار آمدن آقای روبیو. همچنان گرینل ظاهراً یکی دیگه از گزینه‌های احتمالی وزارت خارجه است، اما اگه دو نفر رو مقایسه بکنیم تقریباً رویکرد مشابهی در مقابل ایران دارن. اینطور نیست؟ تقریبا هیچ کدوم از این کاندیداها 100% نیستن. آقای ترامپ میدونی چه جوریه مدیریتش. دقیقه 90 ممکنه یکی رو بکشه پایین یه نفر دیگر رو بذاره. هیچ چیزی برای هیچ کسی در دولت ترامپ 100% حتمی نخواهد بود. مثل دولت بایدن نیست که اینجا وزیر امور خارجه داره 4 سال همینجوری انگار برای تعطیلات هر 13 بار میره در منطقه، نه هیچ دستاوردی دارد، نه به هیچ جایی تونسته برسه در مورد آزادی گروگان‌های آمریکایی. همینجوری میرود و میآید. دولت بایدن ایشونو عزل کرد. در مورد ایران سفیر داشتن رابرت ملی. اصلا آقای ملی یک سری چیزا اینجا راجبش تو کنگره میگوین که خیانت کمترینش هست. دولت بایدن اصلا مهم بود. ترامپ اینجوری نیست. ترامپ با آقای بایدن خیلی تفاوت دارد در مدیریت و اجازه نمیدهد کسی فکر کند که اونجا در پوزیشن خودش میتونه راحت بنشیند و فکر کند 4 سال این پوزیشن رو دارد. باید هر کسی برای دولت ترامپ کار میکند بتونه دستاورد داشته باشه. آقای روبیو خواهد توانست اگر با وزیر امور خارجه کنونی آمریکا بخواید مقایسه کنید، دستاورد ایشون در مورد ایران 4 سال پیش اومدن گفتن تحریم‌های دولت ترامپ اشتباهه، تحریم مثلا سیاست اشتباهه، رفتن چرخ و دوباره اختراع کنن از اول، به هیچ جایی هم نرسیدن، به هیچ کس هم جواب ندادن. حالا شما ممکنه بگید من خبرنگار ایران اینترنشنال مثلا ممکنه ناراحت هستم که ایشون تا حالا حتی یک سوال خبرنگارای فارسی زبان رو جواب نداد. نه، در مورد کشورهای دیگه هم ببینید وزارت امور خارجه جوابگویی ندارد. آقای بلینکن با کسی صحبت نمی‌کند در مورد مسائلی که حرفی برای گفتن ندارن. در مورد مارکو روبیو اینطور نخواهد بود. من به شما میتونم قول بدم که از همین الان اگر ایشون بخواهد وزیر امور خارجه بشود، در مورد مسائل ایران که از اولویت‌های اصلی ایشون خواهد بود و بخش عمده‌ای هم که در مورد ایشون و مایکل والتز می‌دونیم سابقه و دانش فوق‌العاده این افراد در داخل زمین هست. اینکه چقدر تا حالا به عراق، به افغانستان، به سوریه، به اردن، به اسرائیل اینا سفر کردن. خودشون آقای والتز افسر ارشد سابق بوده است. آقای مارکو روبیو در تمام مسائل اطلاعاتی اشراف دارد. اینها مثل دولت کنونی آمریکا نیستند که به دنبال این باشند که بخواهند هر جوری شده با جمهوری اسلامی به توافقی برسند. میخواهند داستان رو نه فقط برای جمهوری اسلامی یک بار برای همیشه مشخص کنند، بلکه برای کشورهای منطقه. آقای دونالد ترامپ به بسیاری از آمریکایی‌های عرب، آمریکایی‌های مسلمان و آمریکایی‌هایی که خواهان صلح هستند قول داده است که صلح رو به منطقه خاورمیانه بازگرداند و یکی از مانع‌های اصلیش جمهوری اسلامی است. یا سرشاخ خواهد شد با جمهوری اسلامی یا به نوعی به توافقی خواهد رسید که صلح در خاورمیانه برقرار شود. و مارکو روبیو و مایکل والتز 2 نفر هستند که بسیار میتونن آقای ترامپ در این زمینه کمک کنند. ممنونم از تو آرش علی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا. شهیر شهید ثالث، تحلیلگر مسائل ایران و روابط بین‌الملل از کلگری و فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن دی سی به ما پیوستن. به نظر میسه که فعلا فقط ارتباطمون با خانم پزشک برقرار هست. خانم پزشک چطور میبینید اعضایی که هنوز 100% خب به نظر میسه که مهمان دیگرمون هم پیوست. ممنونم آقای شهید ثالث. خانم پزشک چطور میبینید کابینه احتمالی آقای ترامپ رو تا اینجا؟ اسمایی مثل مارکو روبیو، آقای والتز، چه تصویری میشه داشت از سیاست خارجی دوره دوم دونالد ترامپ؟ به نظرم میشه انتظار داشت که سیاست سختگیرانه‌ای در مورد ایران و خاورمیانه به طور خاص داشته باشند. البته این رو هم نباید فراموش بکنیم که
اولویت ایالات متحده خاورمیانه نیست و تلاش خواهند کرد که رویکردشون رو نسبت به چین تغییر بدن و فشار بر روی چین بگذارن و حتی مسئله روسیه و اوکراین. ولی در این حال میشه انتظار داشت که به هر حال از سختگیری هایی که در دوران آقای ترامپ شاهدش بودیم اون سیاست ها برگرده. البته آقای ترامپ دور آخری هست که رئیس جمهور میشه، احتمالاً آینده خودش در تاریخ براش مد نظر خواهد بود. میدونیم که بارها گفته که میخواد که با ایران یک نوع دستیابی به یک توافقی رو داشته باشه. اینکه چقدر با مسئولین دولت خودش به اختلاف بخوره و اونها رو تغییر بده باید صبر کرد و دید. ولی در مجموع با توجه به دولتی که داره میچینه، با توجه به دسترسی که آقای نتانیاهو به ترامپ خواهد داشت، میشه انتظار داشت که به هر حال سختگیرانه‌تر باشه، چارچوبی برای توافق خیلی راحت به دست نیاد و شبیه باشه به اتفاقات 4 سال اول دوره آقای ترامپ. آقای شهید ثالث، شما چطور میبینید اسمایی رو که داریم میشنویم؟ هنوزم هیچ کدومشون طبیعتاً قطعی نیستن، ولی خب به خصوص در پست وزارت خارجه و همینطور مشاور امنیت ملی کسانی اسمشون الان داره برده میشه که به نظر میرسه روی کرده حتی از خود آقای ترامپ تندتری در مقابل تهران دارن. ببینید، من به طور کلی بگم با اومدن این آدما و مواضعی که در گذشته داشتن، به نظر من نمیشه قضاوت کرد که سیاست آقای ترامپ در مورد ایران و جمهوری اسلامی چی خواهد بود. حالا چرا؟ برای اینکه اولا اون چیزی که بین اینها مشترک، همونجوری که خانم پزشک هم گفتن، مسئله اول و اولویت اول برای اینها مسئله چین هستش. هر دوی اینها از تندروهایی هستن در ارتباط با سیاست چین و به خصوص آقای روبیو حدود 10 سال هستش که روی مسئله چین کار میکنه. توی 2 تا کمیته مهم سنا هستش و هر دو اینا هم کمیته روابط خارجی هم کمیته اطلاعاتی سنای امریکا و بسیار مسلط از اون مسئله چین. بله درست ایشون مواضع تندی هم در مورد ایران داشته، ولی آیا تغییر کرده یا نه؟ ببینید، من چند تا مثال براتون بزنم. در مورد اوکراین وقتی که جنگ شروع شد، آقای روبیو پوتین رو قاتل خوند. همین آقای روبیو در ماه آوریل امسال یک بسته کمک به اوکراین رو بین 15 سناتوری بودش که رأی مخالف داد و به اصطلاح مخالفت خودش رو با کمک به اوکراین اعلام کرد. این یک مثلا تغییر 180 درجه بود نسبت به سال 2022 که ایشون داشتش. در مورد اسرائیل ما میدونیم همیشه ایشون حامی درجه اول اسرائیل در سنای امریکا بوده و بسیار هم در این مورد حرف زده. ولی همین آدم باز دوباره در ماه آوریل یک بسته 14 میلیارد دلاری کمک به اسرائیل رو رد کرد و بهش رأی مخالف داد. من میخوام از این مجموعه یک نتیجه بگیرم. آقای روبیو یک مصاحبه داشت همین اخیراً با جویش اینسایدر که اونجا میگه که دنیای 5 سال، 10 سال، 15 سال گذشته دنیا تغییر کرده. آقای روبیو باید بیاد خودش رو منطبق کنه با سیاست‌هایی که ترامپ میخواد. این سیاست‌ها چیه؟ به نظر من هنوز خیلی روشن نیستش. اگر خودش رو منطبق یعنی اگر ما ببینیم آقای ترامپ تندتر میشه نسبت به جمهوری اسلامی به خاطر وجود روبیو نیست. اگر روبیو ببینه که آقای ترامپ نرمتر میشه و میخواد با جمهوری اسلامی به توافق برسه، منطقه رو با آرامش برسونه، حالا من به طور مثال دارم میگم، آقای ترامپ در این مورد یک نشانه‌هایی از خودش نشون داده که ممکنه مارک روبیو به سرنوشت ریکس تیلرسون رئیس جمهوری که مخالف خروج از برجام بود و اخراج شد، آقای جان بولتون که میدونین موافق به اصطلاح شدت عمل در مورد جمهوری اسلامی بود، خارج شد، اخراج شد، مایکل فلین همینجور، مکمستر همینجور. یعنی اگر نگاه بکنید سیاست‌های آقای ترامپ غالب خواهد بود به اون تفکراتی که آقای روبیو خواهد داشت و به نظر من خودش رو هماهنگ خواهد کرد و من خیلی مشکل میبینم که روبیو بخواد از افکار تند گذشته‌اش به اصطلاح تبعیت بکنه و به اصطلاح دور بشه از افکاری که ترامپ داره. اینکه ترامپ چه کار میخواد بکنه، فقط ما میدونیم که یک سیاست انزواگرایانه میخواد در پیش بگیره. اصولا این تزشه، این داکترین ترامپ هستش و حالا این چجوری به منصه ظهور میرسه، چجوری در عمل پیاده میشه، باید ببینیم که ترامپ چی کار میکنه.
من زیاد اینطوری نمیبینم که روبیو بتونه اون تغییرات اساسی رو تو سیاست خارجی امریکا شخصاً اعمال بکنه و فکر ترامپ رو عوض بکنه. خانم پزشک، ولی شاید مهمتر از رویکرد خارجی ایالات متحده آمریکا الان رویکرد اسرائیل باشه که متحد مهم آمریکا در منطقه است. اون رو چطور میشه در این معادلات جا داد؟ خیلی نکته مهمی اشاره کردین. من با همه صحبت‌های آقای شهید ثالث موافقم. یعنی اصلا مارکو روبیو اون قد و قامتی رو نداره که بخواد در مقابل ترامپ هر نوع ایستادگی رو بکنه. یعنی قطعا خودش رو هماهنگ میکنه، کمی که 8 سال پیش شاید در رقابت‌های انتخاباتی بسیار شدید میتاخت به آقای ترامپ و به سرعت تغییر کرد. یه چیز شبیه لینزی گرام. ولی اون چیزی که هست مسئله اسرائیل و دسترسی مستقیم آقای نتانیاهو به ترامپ از طریق جرد کوشنر. یعنی مسئله اسرائیل برای آقای ترامپ، گرچه که بین آقای نتانیاهو و آقای ترامپ به دلیل انتخابات قبلی و شکست آقای ترامپ و تبریک گفتن خیلی سریع آقای نتانیاهو به بایدن یه شکاف و دلخوری رو ایجاد کرده و آقای ترامپ درسته که الان روابط بهتر شده ولی معمولا فراموش نمیکنه ناوفاداری ها رو. ولی بودن جرد کوشنر در خانواده آقای ترامپ و دسترسی که ایجاد میکنه مسئله اسرائیل رو خیلی پررنگ میکنه و ما میدونیم که آقای نتانیاهو به دنبال فرصت هست که تا جایی که بتونه از این شرایط استفاده بکنه برای پیشبرد سیاست‌های خودش و اون سیاست‌ها شامل حملات متفاوت، میتونه نظامی باشه، سایبری باشه، تشدید تحریم‌ها باشه، انزوای بیشتر ایران باشه. از اونها تمام تلاشش رو خواهد کرد و البته باز هم بگم من هم موافقم که آقای ترامپ بسیار ترانزکشناله. یعنی ممکنه اگر که ببینه راهی برای یک توافق تاریخی وجود داره، برای مثال میدونیم الان بن سلمان اومده و داره در مورد حمله اسرائیل به ایران هشدار میده به غرب و نمیخواد که این اتفاق بیفته. اگر ایران بتونه با کشورهای منطقه همکاری بکنه، یک نوعی از توافق گسترده تر که آینده اسرائیل رو هم در بر بگیره پیاده سازی بکنن، اون وقته که شرایط تغییر میکنه و آقای ترامپ احتمالاً نتانیاهو رو حتی سعی بکنه که فشار بگذاره و شرایط اسرائیل رو تغییر بده از نظر دولتی که در اسرائیل افراطی راست افراطی سر کار هست. ولی با توجه به تجربه‌ای که از جمهوری اسلامی میدونیم و میشناسیم، این ابتکار عمل‌ها واقعا به نظر من در این وضعیت از جمهوری اسلامی من سخت میبینم که پیش بیاد و برای همین احتمالاً افرادی که دور و بر آقای ترامپ هستن کماکان بخوان که این سیاست‌های سختگیرانه رو اجرایی بکنن و لااقل نگذارن که توافقی یا هر نوع چشم‌اندازی شکل بگیره. کم میگه در مورد کره شمالی در دور اول نگذاشتن، ولی من هم میگم باز موافقم که قد و قامت کسی مثل مارکو روبیو چیزی نیست که بخواد تاثیرگذاری معناداری داشته باشه. تبعیت خواهد کرد و اگر نکنه کنار گذاشته خواهد شد، ولی نقش اسرائیل بسیار پررنگ خواهد بود و تاثیرگذار، خصوصا به دلیل نزدیکی که از طریق خانوادگی با آقای ترامپ دارن. ممنونم از هر دوی شما. شهیر شهید ثالث، تحلیلگر مسائل ایران و روابط بین‌الملل از کالگری کانادا و فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن دی سی. نیویورک تایمز در گزارشی نوشته که دولت جدید در جمهوری اسلامی به دنبال بررسی امکان معامله با دونالد ترامپ. در این گزارش به نقل از چند مقام جمهوری اسلامی آمده که بازگشت ترامپ به کاخ سفید فرصتی برای یک معامله پایدار با واشنگتن. در همین حال مسعود پزشکیان در جلسه با وزرای خارجه پیشین گفته تهران باید خودش رابطه و مواجهه با واشنگتن رو مدیریت کنه. همزمان مسئول سیاست خارجی آینده اتحادیه اروپا ساعتی پیش گفت که راهبرد این اتحادیه در مقابل تهران باید سختگیرانه‌تر باشه. کایا کالاس گفته او موضوع قرار دادن سپاه در فهرست تروریستی اتحادیه اروپا رو با وزیران خارجه این اتحادیه مطرح میکنه. محسن سازگارا، فعال سیاسی و عضو شورای مدیریت گذار از نیویورک، با مسابقه سازگارا شاید خیلی زود هنگام باشه برای چنین برآوردی، اما از آنچه که تا این لحظه از مقامات جمهوری اسلامی شنیدید، چقدر فکر میکنید که تهران ممکنه اصلا آماده یک توافق احتمالی با ترامپ باشه؟ ببینید، تهران اساساً آقای خامنه‌ای پزشکیان رو آورد سر کار برای اینکه بازی روحانی ظریف رو این بار با پزشکیان و عراقچی تکرار کنه. یعنی با آمریکا سر میزی بشینن، یه قراردادی ببندن، اروپایی‌ها رو هم
بیارن، یه مقداری تحریما رو شل کنه و اینها. ولی این وسط از زمان که پزشکیان رو آورده سر کار تا الان یکی مسئله جنگ با اسرائیل مطرح شده، جدی شده و زد و خوردهای صورت گرفته و یکم انتخابات امریکا که حالا این طرف میز آقای ترامپیه که در واقع در واشنگتن غیر از شخص ترامپ جناح بازها، جناح هاک‌ها، در واقع تندروها سر کار اومدن، کسایی که اگر در یه جمله بخوایم خلاصه کنیم جمهوری خواهانه به خصوص تندروتر قویاً در سیاست خارجی معتقدند که ابزار قدرت امریکا رو به عنوان بزرگترین قدرت نظامی اقتصادی دنیا باید اعمال کنند، برعکس دموکرات‌ها که معمولاً طرفدار ریال پالیتیکس به قول خودشون بودن، برن ببینن شرایط چیه، مدارا کنن، حد اقل درگیری رو درست کنن. بنابراین تهران قطعا میخواد که صحبت کنه. این روزام خیلی شروع شده شلوغ کردن به اینکه ترامپ کاسبه، میریم میسازیم، حرفایی میزنن که چون دیدنم ترامپ گفته مذاکره میکنیم. ولی این طرف در واشنگتن با جناح تندروهایی که میان هاکا و جمهوری خواهایی که مناصب مختلف رو میگیرن کار دشواری داره. البته دشواری های دیگه هم هست. ولی برای خود خامنه‌ای چقدر سخت هست؟ برای اینکه یک به نظر میرسه خط قرمزی وجود داره که برای او عبور از اون بسیار سخته و اون گذشتن از کسی است که قاسم سلیمانی رو کشته. کاملا. ببینید اگر آقای خمینی بعد از 6.5 سال اضافه کش دادن جنگ به قیمت خون 230,000 کشته اضافه آخرش جام زهر نوشید، خامنه‌ای بعد از 35 سال که به یه راهی رفته، یا شاید بهش خب 45 سال جمهوری اسلامی، باید یه بشکه زهر سر بکشه و این بشکه زهر فقط هم این نیست که با قاتل قاسم سلیمانی سر میز باید بشینه. الان اسرائیلی هم هست، دشواری بزرگی که نفوذش در این کابینه قطعا خیلی بیشتر از کابینه بایدنه و بارها گفته که به کمتر از کوبیدن سر مار رضایت نمیده و چون دکترین نظامی خامنه‌ای شکست خورده، یعنی هم موشکش دیگه اون تهدید رو نداره، دندونشو شمردن دیدن زوری نداره، گازی نمیگیره و هم نیروهای نیابتیش رو اسرائیل در یک سال گذشته، به خصوص در چند ماه گذشته، حزب الله که اولین نیروی نیابتی جمهوری اسلامی بود و اسرائیل مچاله کرده، انداخته یه گوشه. بنابراین این دوتا عملاً کاراییشو از دست داده. ضمن این که یادمون باشه خامنه‌ای وابستگی به روسا داره و بخشی به قول خانم اپلبام از شرکت سهامی حکومت‌های دزد سالاره که 30-40 تا کشورم به رهبری روسیه و چین و روسا هم نفوذ بالایی در ایران دارن و سیاست روسا هم 45 سال این نیست که جمهوری اسلامی رو در یک فاصله معناداری از آمریکا و به اروپای غربی و غرب کلا نگه دارند، ایزوله، که بتونن هر بلایی میخوان سرش بیارن و امتیاز بگیرن. به خصوص این که روسا الان اگه نفت ایران هرچی کمتر بشه به نفعشون، چون خودشون هم در واقع نفت تحریمی فروشن، بازار سبکتر میشه. بنابراین این هم دشواری دیگه است که روی دوش خامنه‌ای و اعوان و انصار و جناحایی که در ایران هستن، ضمن اینکه یه عده‌ام هم کاسب تحریمن هم کاسب جنگن در داخل ایران، اینها هم تصمیم گیری رو برای خامنه‌ای دشوارتر میکنن و نمیگذارن. اینور در واشنگتن هم ببخشید حرفتون رو قطع میکنم، اینور در واشنگتن هم برای آقای ترامپ شرایط مشابهه. اینطور نیست؟ چون چطور اون میتونه با کسی معامله بکنه که به نظر میرسه قصد کشتنش رو در داخل خاک آمریکا داشته؟ آقای ترامپ دیدیم که تو این چیزا مزاجش به اصطلاح پاکتره، خیلی راحت میره جلو، میره میگه که من مذاکره کنندم، I did a great job، میره رهبر کره شمالی رو بغل میکنه. اگر بتونه به اصطلاح روی میز اون چیزایی که میخواد بگذاره، ابایی نداره اینکه بلند شه بره تهران. اصولا البته امریکایی‌ها ایدئولوژیک نیستن، خیلی پراگماتیستن در برخورداشون.
و ضمن این که من الان این روزا میشنوم در نیویورک و در واشنگتن که پیش شرط هر مذاکره رو میخوان غیر از مسئله اتمی که آقای ترامپ گفته حاضرم بشینم و حرف بزنم، 2-3 بارم تکرار کرده، بحث انحلال نیروی قدس و نیروهای نیابتی رو هم به عنوان پیش شرط بگذارن روی میز، چون این اون چیزیست که در واقع امنیت اسرائیل و منطقه رو به خطر میندازه و تمام کشورهای منطقه هم که الان از اومدن ترامپ استقبال کردن عملا این رو انتظار دارن و دوست دارن این اتفاق بیفته. ممنونم از شما. محسن سازگارا، فعال سیاسی و عضو شورای مدیریت گذار از نیویورک با ما. رئیس آژانس بین‌المللی انرژی اتمی میگه فضای مانور در برنامه هسته‌ای برای جمهوری اسلامی در حال تنگ‌تر شدنه. رافال گروسی در حاشیه نشست کاپ 29 در باکو گفته که تهران باید درک کنه که اوضاع بین‌المللی داره به طور فزاینده متشنج میشه و ضروریه که راههایی برای رسیدن به راه حل‌های دیپلماتیک پیدا کنه. آقای گروسی در این حال گفته تهران آماده تعامل با آژانس و او فردا به تهران میره و با مسعود پزشکیان دیدار میکنه. اولین دستوری کار ما تعامل با دولت جدید است. منتظر دیدار با پزشکیان رئیس جمهور جدید هستم. قبلا با وزیر امور خارجه در نیویورک گفتگو کردم. ایده این است که همکاری بین آژانس و ایران مجددا تقویت شود. همانطور که شما اشاره کردید، تنش‌های به وجود آمده برای ایران یک از موارد مهم است و همینطور مسائلی در مورد برنامه هسته‌ای تهران که در مورد آنها تردید و نگرانی وجود دارد. آنها میگویند که آماده تعامل با ما هستند. ما باید موضوعاتی که نیاز است حل و فصل شود را مشخص کنیم و به همین دلیل بسیار مهم است که ما این گفتگو را انجام دهیم. همانطور که شما گفتید فردا به تهران میروم. مهران براتی، کارشناس روابط بین‌الملل از برلین با ما همراه شده. آقای براتی، فردا آقای گروسی داره میره تهران، در بهترین حالت چه دستاوردی میتونه داشته باشه؟ من فکر کنم ایشون صحبتشون این نخواهد بود که ایران به نحوی به برجام برگرده. اون برجام دیگه فراموش شده است. الان از زمانی که به ویژه آقای کمال خرازی وزیر خارجه پیشین ایران گفته پس از حمله اسرائیل به ایران دیگر مسئله دکترین هسته‌ای ایران باید عوض بشه، مسئله اساسی آقای گروسی هم در این رفتن به ایران در حقیقت این خواهد بود که جمهوری اسلامی بایستی که اون پروتکل الحاقی رو دیگه داوطلبانه انجام نده، بلکه ببره به مجلس تصویب کنه، چون نگرانی اصلی جامعه جهانی الان مسئله هسته‌ای است. خب جمهوری اسلامی هم شرایطی این ور اون ور اعلان کرده بود که آقای گروسی الان میگن اون بسا امکان مانور جمهوری اسلامی دیگه تقریبا به صفر رسیده. یعنی اون چیزی که آقای جلیلی در پایان دولت روحانی و آغاز دولت رئیسی آمدن گفتن ما به برجام به تعهدات برمیگردیم اگر سپاه از لیست نیروهای تروریستی در آمریکا و جای دیگه برداشته شه. خب الان هم شرایط عوض نشده. الان شرایط طوری است که اگر هم آقای ترامپ با جمهوری اسلامی صحبتی بکنه، جمهوری اسلامی این رو خواهد خواست. ما از اون طرف میشنویم که در اتحادیه اروپا هم الان مسئول جدید سیاست خارجی که اصولا همیشه مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا یه دست به اصطلاح محافظتی سر جمهوری اسلامی از این نظر داشته که نگذاشته در پارلمان اروپا بردن هر شود که این نیروهای موسوم به تروریسم قدس و سپاه پاسداران به لیست نیروهای تروریستی اضافه بشه. تا حالا جلوش گرفتن. حالا مسئول جدید میگن ما با وزرای خارجه در این مورد گفتگو خواهیم کرد، یعنی آمادگی داریم. بنابراین الان اون تصمیم دیگه با جمهوری اسلامی است که باید روشن بکنه این 1400 سانتریفیوژ جدیدی که برده در فوردو کار گذاشته، این 147 کیلو اورانیوم 60% که داره الان در یک ماه میتونه 140 کیلو دیگری تولید بکنه، 6 تا بمب میتونه بسازه. در این شرایط خب جمهوری اسلامی باید اعلام بکنه که من در حقیقت به همه خواستهای آژانس تن میدم و کنترل آژانس رو 100% میپذیرم. این تنها امکان مانور جمهوری اسلامی است.
از نظر منطقی اگر کسی نگاه بکنه، خب حلقه بسیار تنگی الان به دور تهران، اینطور نیست؟ یعنی تنش منطقه‌ای داره با اسرائیل، فشار بین‌المللی داره از کشورهای منطقه، در آمریکا دولتی سر کار اومده که میدونیم مماشات دولت قبلی رو احتمالاً نخواهد داشت. فضایی برای مانور برای ایران باقی نمونده، نه؟ در چنین فضایی چقدر احتمال داره که مجبور بشه حتی اگر نخواد امتیاز بده به آژانس؟ بله حتما مجبوره. این جنگ جمهوری اسلامی با اسرائیل، این جنگ همه صحنه ها رو عوض کرده. اون طرف هم ادامه حضور جنگی جمهوری اسلامی در جنگ اوکراین باز وضع رو به طوری پیش برده که میتونیم بگیم الان در این شرایط جدیدی که حد زده میشه که آقای ترامپ اون حمایت‌های مالی و تسلیحاتیش رو از اوکراین کمتر خواهد کرد، فشار کشورهای اتحادیه اروپا روی جمهوری اسلامی برای قطع کمک‌های تسلیحاتیش به روسیه بیشتر خواهد شد و فکر کنم حتی اگر آمریکا اقدامی در این جهت نکنه، اقدامات پارلمان و کشورهای اتحادیه اروپا کافی خواهد بود که جمهوری اسلامی در حقیقت مجبور بشه به این معناست که الان هیچ گونه امکانی اصلا نداره مگر اینکه اعلام کنه ما جنگ رو با اسرائیل ادامه میدیم، شدیدتر هم ادامه میدیم و هیچ گفتگویی هم با جایی نداریم. امیدوار باشه در یک حمله موشکی خیلی خیلی شدید به اسرائیل طرف مذاکره تسلیحاتی و صلح و آتش‌بس قرار بگیره و در این رابطه اون وقت مسائل اتمیش هم بتونه حل بکنه. اگه این گره همینطور بسته باقی بمونه، برای آقای گروسی گزینه بعدی عملیاتی چه هست؟ یا میتونه موضوع رو تلاش بکنه که به شورای امنیت بفرسته؟ بله حتما اینطور خواهد بود. شورای حکام به زودی جلسه داره و در این جلسه حتما این مسئله آقای گروسی هم حتما در طول این سالها کسی بوده که با اینکه به اصطلاح آژانس یک نهاد سیاسی نیست، یک نهاد مستقل کنترل تسلیحاتی است، ولی سعی کرده سیاست به این معنا بکنه که جلوی تنش خیلی شدید غرب با جمهوری اسلامی رو بگیره. ولی ایشون هم الان دیگه امکان این رو نداره در این صحنه عمل کنه و همین دلیل هم فکر میکنم که با وضع جدیدی که در این منطقه هست، آقای گروسی کوشش اصلیش روی این خواهد بود که تمام نکاتی که مربوط به NPT میشه، به این معاهده منع گسترش سلاح اتمی میشه، مو به مو در مورد جمهوری اسلامی انجام بده. شرط اصلیش مثلا این است تمام آب سنگین عراق رو به کلی تعطیل بکنن، تمامی ساندویچ‌های موجود در فوردو رو ببرن بیارن بیرون و ببرن جای انبار کنن، اورانیوم های غنیسازی شده رو پودر کنن. همه اینها برای آقای گروسی پله های اول این خواهد بود که جلوی دستیابی جمهوری اسلامی به سلاح اتمی رو بگیره. و خیلی کوتاه اگر جواب بدید، چقدر آقای گروسی میتونه نقش بازی بکنه در حمله احتمالی اسرائیل به تأسیسات هسته‌ای ایران، چون یک نگرانی هسته‌ای میتونه برای کل جهان باشه؟ بله خب ایشون همیشه مخالف این گونه حملاتی بوده و وظیفه ایشون اصلا هست در تأمین امنیت تسلیحاتی و اتمی در دنیا که تا اونجا که میتونه جلو همچین حمله‌ای رو بگیره. ممنونم از شما. مهران براتی، کارشناس روابط بین‌الملل از برلین با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. همین حرفای آقای گروسی که پخش کردیم اتفاقا در حاشیه نشست کاپ 29 یا کاپ 29 هستش که در جمهوری آذربایجان در حال برگزاری. این کنفرانس تغییرات اقلیمی با موجی از واکنش‌های مختلف روبرو شده، به خصوص بعد از اینکه در مراسم این نشست الهام علیوف رئیس جمهوری آذربایجان گفت نفت و گاز هدیه خداوندن و نباید به خاطر اون سرزنش بشه این کشور. اجازه بدید برنامه رو با همین تصاویر زنده از بیرون سالن محل برگزاری نشست تغییرات اقلیمی سازمان ملل موسوم به کاپ 29 یا کاپ 29 در باکو در جمهوری آذربایجان به پایان ببریم.